الرحمن الرحیم ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. سلام عرض میکنم خدمت عزیزان و حاضران و همچنین غائبان، کسانی که سخن ما رو بعداً میشنوند و ما اونها رو هم جزو حاضران به شمار میآوریم. مجلس ما با خواندن غزلی از حافظ که مناسبت تام با مضمون سخن من دارد آغاز شد و گرم شد و روشن شد. اجازه بدید من هم این غزل رو بخوانم براتون مجدداً تا حک در اذهان بشه و نقش در ضمیر بشه، خصوصاً که من از نسخه دیگری این غزل رو در حفظ دارم و لذا پاره از کلماتش متفاوت است با آنچه که خوانده شد. سالها دل طلب جام جم از ما می کرد، آنچه خود داشت ز بیگانه تمنا می کرد. گوهری که از صدف کون و مکان بیرون بود، طلب از گمشدگان لب دریا می کرد. بیدلی در همه احوال خدا با او بود، او نمی دیدش و از دور خدایا می کرد. مشکل خویش بر پیر مغان بردم دوش، کو به تأیید نظر حل معما می کرد. گفتم این جام جهان بین به تو کی داد حکیم، گفت آنگاه که این گنبد مینا می کرد. آن همه شعبده ها عقل که می کرد، آنجا سامری پیش عصا و ید بیضا می کرد. فیض روح القدس ار باز مدد فرماید، دگران هم بکنند آنچه مسیحا می کرد. گفتمش سلسله زلف بتان از پی چیست؟ گفت حافظ گله ای از دل شیدا می کرد. خب مجددا سلام عرض می کنم. به دنبال بحث های سعدی که به حمدالله به نیکی پایان پذیرفت، یک سلسله بحث هایی رو که احتمالاً کوتاه‌تر از آن خواهد بود تحت عنوان انجیل و قرآن به اون الله می گشاییم. مناسبت طرح این بحث بسیار است. نزدیکترین مناسبت این است که در ماه ژانویه و در سال نو میلادی 2019 قرار داریم. هنوز یک ماه از سالگرد تولد عیسی علیه السلام نگذشته است. اولا به همان سبب و خاطر به شما تبریک میگویم و خوش داشتم که امسال رو با بحثی در باب حضرت مسیح آغاز کنیم. نظر کردم که در گذشته نکته‌هایی در باب تاریخ مسیحیت و امثال آنها گفتم، گرچه جایی به چاپ نرسیده اما در مجموعه و منظومه سخنرانی‌های من هست. عزیزانی که طالبند می توانند به آنها مراجعه کنند. به همین سبب اندیشیدم که برای اینکه همچنان در دایره بحث از مسیح و مسیحیت بمانیم، موضوعی رو انتخاب کنیم که حتی با دینداری خود ما هم تناسب دارد و اون عبارت است از دانستن دانستنی‌هایی درباره انجیل و درباره قرآن. این هم به انجیل شناسی و عیسی شناسی و مسیحیت شناسی ما کمک می کند، هم به قرآن شناسی و اسلام شناسی و پیامبر شناسی ما کمک می کند و هم به دین شناسی ما به المعنى الاعم کمک می کند که اساساً بافت ادیان و مضمون رسالت رسولان چیست و چه بوده است. گرچه این دو بزرگوار یعنی پیامبر اسلام و حضرت عیسی دو پیامبر بودند و ظاهراً تفاوت‌هایی در شیوه آنها و کلامشون هست، اما هر دو متعلق به تاریخ دینند. نمیتوان گفت که چون ما ایمان به آخرین پیامبر داریم مستغنی از پیامبران دیگریم. ندانستن دین آنها و رسالت آنها به ما لطمه‌ای نمیزند. البته در دینداری معیشت اندیش، یعنی دینداری عوامانه غیر عالمانه،
دانستن و شناختن ادیان دیگر فریضه نیست. مسلمانان بسیار عمری رو می‌گذرانند بدون اینکه مطلقاً اطلاعی از کتب آسمانی دیگران داشته باشند و این البته در مورد ما مسلمانان صادق نیست. مسیحیان همچنینند، یهودیان همچنینند، کسانی که باور به هیچ دین الهی ندارند چنینند. معمولاً سر به جای دیگر نمیزنند و با خانه خود و با ملک موروثی خود خوشند و از آنجا پا بیرون نمیگذارند. حتی روحانیان قوم همچنینند. از عوام و مقلدین بگذریم، کمتر روحانی مسلمانی است که یک بار انجیل رو خونده باشد، یک بار، حتی یک بار تورات رو خونده باشد، کتاب ادیان دیگر رو خونده باشد. و بر همین قیاس کمتر روحانی مسیحی است که یک بار قرآن رو خونده باشد یا تورات رو خونده باشد. ما به قول اون شاعر همسایه ایم و خانه هم را ندیده ایم. ظاهراً در کنار هم زندگی میکنیم، ظاهراً در عصر اطلاعات زندگی میکنیم که همه چیز در اختیار است و در دسترس است. اون هم نه تنها از طریق کتاب بلکه از طریق جستجوگری های آنلاین. با همه این احوال چنان زندگی ما رو غرقه خود کرده است و چنان غوطه‌ور در غفلتیم که به اطراف خود ولو مناسبتی با ما داشته باشد نظر نمی کنیم. یک بار مجلس بحثی بود در واشنگتن با بزرگان مسیحیت و کاردینال اونجا هم حاضر بود. من دلیری کردم و از او پرسیدم، گفتم حضرت عالی قرآن رو خوندید از ابتدا تا انتها؟ با کمی کراهت به من جواب داد نه. گفتم you should not be ashamed، ناراحت نباشید، علمای ما هم همینطورن، اونو هم انجیل رو نخوندن و ما به طور کلی اینطوری بیخبر از یکدیگریم. خب وقتی هم که میگیم علمای ما نمیخونن، برای اینکه علما هم علل عموم روحانیان از قماش عوامن، معلمان عوام الناسن و رفته رفته خودشون هم یکی از اونها میشوند. مرحوم آقای مطهری در نوشته های خود آورده بود که علمای ما، روحانیون ما عوام زده اند. یعنی چشم به عوام دارن، میبینن که اونها چه میخواهند و چه میطلبند تا انبان خود رو از خواسته های اونها پر کنند. من در یکی از سخنان خودم گفتم که تکمله‌ای بر کلام مرحوم مطهری باید افزود. علمای ما عوام زده نیستن، خودشون عوامن. یعنی اونقدر به رسم عوام راه رفته‌اند و اونقدر فاصله از عالم تحقیق و عالم علم گرفته‌اند که رفته رفته ذهنیت عامیانه پیدا کرده‌اند و لذا یک دین عامیانه رو ترویج میکنن، تبلیغ میکنن. از آنها نباید خواست، توقع زیادی است که بخواهیم که کتب ادیان دیگر رو مطالعه کنن. حتی من بعید میدونم که هیچ کدام از آنها یک بار تفسیر قرآن رو از ابتدا تا انتها خوانده باشند و بدانند. نیست اینطور و این فقری است که در میان عالمان ما وجود داره. بهترین ترجمه های قرآن، اینها قدری جنبه مقدماتی داره اما گفتنی است چون حالت درد دل هم داره. ترجمه های قرآن به فارسی تمامش از بیرون حوزه آمده است و ما یک ترجمه فقط داریم از یکی از مراجع آیت الله هایی که همچنان زنده است و نام نمیبرم و بر صدر مسند مرجعیت نشسته است. ترجمه قرآن به فارسی داریم که یکی از قرآن شناسان 800 غلط مسلم در این ترجمه پیدا کرده است. غلط‌های غیر مسلم که سلیقه‌ای باشه بسی بیش از این هاست، اما اغلاط مسلم بالغ بر 800 غلط است. این نشان می‌دهد که ما چگونه دینداریمون به فروعات متعلق شده است، دنبال امور غیر اصلی رفته ایم و اون چه که محوری است و اصلی است که کتاب خدا باشد این چنین مغفول و متروک واقع شده است. مضمون مصداق همان آیه هستیم که در قرآن هست در سوره فرقان که پیامبر روز قیامت نزد خداوند شکایت میبرد
و یوم یقول الرسول یا رب ان قومی اتخذوا هذا القرآن مهجورا. میگه خداوندا قوم من قرآن رو مقفول نهادند، مهجور نهادند، ترک کردند، پشت کردند. و قوم پیامبر بزرگوار فقط مردم عادی نیستند، حتی علمای قوم هم چنین کردند. یک مسئله شرعی، 100 مسئله شرعی از نجس و پاک و حلال و حرام از اونها بپرسی خوب مثل آب روان بلدن، اما یک آیه قرآن رو با اونها مطرح کنید خواهید دید که چقدر کمیت لنگه و چرخ پنچره. خب برای همین است که من عرض کردم سری کشیدن به انجیل، سری کشیدن به قرآن که گویا ظاهراً ما با اون آشنا هستیم ولی متاسفانه چنین نیست، هم دینشناسی ما، مسلمانی ما رو تقویت خواهد کرد، هم با شناختن دین دیگر دین خود رو بهتر میشناسیم. چرا؟ برای اینکه تعرف الاشیاء به ازدادها و به اغیارها. یک ضرب المثل خوب در انگلیسی هست، میگن اون کس که فقط لندن را دیده است از لندن چه میداند. شما وقتی که یک چیز رو میبینید و فقط همون یک چیز رو میبینید و نمیتوانید با اشیاء دیگه اون رو مقایسه کنید، از شناختن همون یک چیز هم عاجز میمانید. بسیاری از نکته های اون بر شما مجهول میماند. به همین سبب این بحث رو ما طرح میکنیم و امیدوارم که برای عزیزان مفید باشد. وقتی که من یادداشتام رو جمع آوری میکردم دیدم ظاهراً به بیش از یک جلسه ما احتیاج داریم، گرچه که فواصل 1 ماه هست، ولی خب عزیزانی که علاقه‌مندن میتوانند بشتابند و جلسه رو و بحث رو گرم کنند. خب از کجا شروع کنیم؟ اجازه بدید من یک قطعه‌ای از انجیل رو آوردم برای شما بخوانم، چون مقصودی دارم از این خواندن. قسمت‌های خواندنی انجیل بسیار است و این یکی رو من عمدن میخوانم تا اینکه نکته‌ای رو به شما نشان بدم. بایدوی این کتاب جدیدترین ترجمه عهد جدید یعنی انجیل است که چند سال پیش توسط یکی از بهترین مترجمان ما به نام آقای پیروز سیار به فارسی آمده است. کسانی که میخواهند با یک ترجمه منقح از انجیل سر و کار داشته باشند که اطلاعات جنبی و جانبی بسیار هم میدهد، خوب است که از همین استفاده کنند. ایشان تورات رو هم به فارسی ترجمه کردند. قرن هاست که انجیل و تورات به فارسی ترجمه شدند، عمدتاً هم توسط روحانیان مسیحی و روحانیان یهودی، منتها به زبان کهنه فارسی که برای امروزیان چندان قابل استفاده نیست. کلیسا هم در این زمینه کار کرده، اما کلیسا ترجمه های ایدئولوژیک عرضه می دارد و این یکی از مشکلات ماست. یعنی چنان انجیل رو ترجمه می کنن که به کار تبلیغ امروز آنها بیاید، چون شناخت از ادیان و تبلیغ و ترویجشون بر حسب زمانه فرق می کند و به همین سبب این شناخت ها در ترجمه ها هم اثر میگذاره. در این ترجمه من چنین ندیدم. باری یک بخشی رو از انجیل که متعلق به انجیل متی، یعنی اولین انجیل از این مجموعه اناجیل 4گانه، اولین نه به لحاظ تاریخی، به لحاظ ترتیب کتابی اولین انجیل به لحاظ تاریخی انجیل مارک، انجیل مرقس، چنان که بعداً خواهم گفت. عنوان این هست تمثیل 10 باکره. خوب توجه کنید، حضرت عیسی داره با پیروانش سخن میگوید. آنگاه ملکوت آسمان ها به 10 باکره ماند. ملکوت آسمان ها یعنی درگاه خداوند، یعنی بهشت، یعنی همون که در قرآن مقعد صدق نامیده شده است، یعنی جای مجلسی که خداوند در اونجا حضور دارد. بهشتیان، اولیاء خداوند، پاکان، پارسایان به اونجا راه می‌یابند. بهشت به معنای اعم کلمه. آنگاه ملکوت آسمان ها به 10 باکره ماند که با چراغ های خیش به پیشواز داماد برفتند.
باری 5 تن از ایشان نادان بودند و 5 تن دانا. نادانان چراغهای خیش برگرفتند، لیکن با خود روغن بر نداشتند. حال آن که دانایان با چراغهای خیش روغن نیز در شیشه ها داشتند. چون داماد دیر کرد، جملگی خواب آلود شدند و به خواب رفتند. لیک در نیمه شب بانگی برخاست، اینک داماد می آید، به پیشواز او بروید. آنگاه جمله آن باکرگان بیدار شدند و چراغهای خیش آماده کردند. نادانان به دانایان گفتند از روغن خیش به ما نیز بدهید، چه چراغهای ما خاموش می شود. لیکن دانایان ایشان را گفتند بیگمان روغن بهر ما و شما به قدر کافی نیست. نزد فروشندگان روید و بهر خویش روغن بخرید. چون بهر خریدن روغن برفتند، داماد در رسید. باکرگانی که آماده بودند با او به مجلس عروسی در آمدند و در بسته شد. سرانجام باکرگان نیز در رسیدند و گفتند سرورا سرورا، در را به روی ما بگشا. لیک او پاسخ گفت به راستی شما را میگویم که نمیشناسمتان. پس هوشیار باشید، چه نه آن روز را میدانید و نه آن ساعت را. قصه است، تمثیلی است که عیسی ذکر میکند که اگر اینجا شما بار بر نگرفته باشید و تهیدست به درگاه خدا رفته باشید، شما رو راه نمیدهند. اونجا نمیتوانید از کسی توشه قرض کنید، باید از این جهان با خود برده باشید. اما این رو به صورت این مثال میگوید. حالا این رو شما داشته باشید، یعنی موقتاً در حافظه شریفتون داشته باشید تا من یک آیه از قرآن رو هم برای شما بخوانم. این آیه که میخوانم از سوره حدید است و احتمالاً من قبلا هم در بعضی از سخنانم به این آیه اشاره کردم. سوره حدید که از بهترین سوره های قرآن. حالا شما میگید مگه بهترین سوره داریم؟ بله، بهترین سوره هم داریم. مرحوم غزالی که کتاب جواهر القرآن رو نوشته و در او تعدادی از آیات قرآن رو انتخاب کرده و آورده، در ابتدای کتاب همین سوال رو مطرح میکنه. میگه به من میگن مگر از قرآن میتوان انتخاب کرد؟ همه قرآن نیکوست، همه آیات الهی است. ولی او بعد میگه نه، این چنین نیست. ما خودمون در روایات داریم که مثلا آیت الکرسی معادل نصف قرآن است، یا فلان سوره رو اگر بخوانید فی‌المثل ثوابش فلان قدر است، به دلیل اینکه محتوای او محتوای عظیم تری است. به هر حال من فرصت داشتم 7 سال پیش 8 سال پیش سوره حدید رو تفسیر کردم، به دلیل اینکه معتقد بودم که جامع معارف اسلامی است. باری این آیه در باب معاده. نگاه کنید، آیه این است: یوم یقول المنافقون والمنافقات للذین آمنوا انظرونا نقتبس من نورکم قیل ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا فضرب بینهم بسور له باب باطنه فیه الرحمة و ظاهره من قبله العذاب ینادونهم الم نکن معکم قالوا بلی ولکنکم فتنتم انفسکم و تربصتم وارتبتم و غرتکم الامانی و غرکم بالله الغرور. من ترجمه نمی کنم، ترجمهش رو از روی همین ترجمه‌ای که اینجا هست، مال جناب آقای کیست این ترجمه آقای قمشه‌ای که معمولا خدا رحمت کنه ایشون رو، ولی ترجمه خوبی هم نیست. باز هم به شما بگم این آقای قمشه‌ای خدا رحمتشون کنه، روحانی بودن، روحانی بزرگواری بودن، از اولین کسانی بودن که قرآن رو ترجمه کردن. ترجمه ایشون متاسفانه 600 غلط داشت که بعداً دیگران و قدری هم پسر ایشون آقای دکتر حسین الهی قمشی گرفتن بعضی از غلط ها رو، ولی همچنان غلط داره. اینم دومی از حوزه علمیه قم و از جامعه روحانیت که مایه تأسف حقیقتا. اغلاطی در ترجمه ایشون بود که من عامی اینا رو میفهمیدم، یعنی اینکه چگونه میتواند که
یک کسی یک کلمه عربی رو اون چنین معنی کرده باشد، کمال بی‌دقتی. حالا ببینید میگوید اون روز که روز قیامت باشد، من همین ترجمه رو میخونم: مردان و زنان منافق به اهل ایمان میگویند به ما نگاه کنید تا ما هم از نور شما روشنایی بگیریم. به آنها گفته می شود به دنیا برگردید و نوری بطلبید. در این حال بین آنها حصاری فاصله شود و بر آن حصار دری باشد که درونش رحمت است و ظاهرش عذاب. شما حس نمی کنید این دوتا که من خوندم با هم خیلی مشابهت داره؟ بله؟ بسیار مشابهت داره. اما یکی به زبان تمثیل گفته این رو و دیگری به زبان خبر. یعنی سوره حدید رو که میخوانید به شما خبر میدهد که قیامتی برپا خواهد شد و در این قیامت کافران میآیند، منافقان میآیند، مؤمنان نور دارند، پیشا پیش میروند و به جایگاه خود که بهشت باشد یا بزم الهی میرسند. دیگران که نور ندارند و از عقب میآیند از این مؤمنان نوردار و روشن طلب نور و روشنایی میکنن. آنها میگن برگردید به عقب، برید از همونجا که آمدید نور بیارید. ما از این در اینجا نمیتوانیم به شما کمک کنیم و آنگاه در بسته میشود. من این رو خواندم که بعد از این مشابه این احتمالاً بسیار بیشتر برای شما خواهم خواند در تلیعه کلام تا چند چیز رو اینجا به شما عرض کنم. اول اینکه قرآن و انجیل اشتراکات بسیار زیاد دارند. خیلی مطالب هست که شما در قرآن میخوانید، اگر با انجیل آشنا باشید میبینید نظیر این گاهی ورد بای ورد، یعنی اصلا تحت لفظی در انجیل هم پیدا می شود، گاهی مضمونش در اون کتاب پیدا می شود. این معناش نیست که هرچه در انجیل در قرآن یا بالعکس، ولی نمونه های خیلی عالی وجود داره که نشان می دهد نزدیکی این دو کتاب رو. البته داوری با شماست، کما اینکه کسانی داوری کردند. می توانید بگویید که اقتباسات قرآن از انجیل، چنان که مسیحیان میگویند، چنان که مخالفان میگویند، چنان که مستشرقان میگویند که پیامبر اسلام از انجیل و همچنین از تورات که البته الان محل بحث ما نیست مطالب بسیاری رو برداشته است و در قرآن خود آورده است که این یکی نیست و بسی بیش از این است، چنان که گفتم خواهم آورد. می توانید چنین داوری کنید، می توانید بگویید که اینها مشابهت است و اشتراک است، یعنی مطالبی است که هم این پیامبر فرموده هم اون پیامبر فرموده و بین کلماتشون مشابهت پیدا شده است. این داوری رو باید برای آخر کار بگذاریم و باری من اصلا در مقام داوری هم نیستم، برای اینکه مسئله خیلی دشواری است، اما برای شناخت مطلب و بحثی که ما در پیش داریم این نکته خیلی اهمیت داره که علی رغم پاره از اختلافات این دو کتاب اشتراکات بسیار دارند، هر یک حرف میزنند و به لحاظ به همین سبب بی جهت نبود که قرآن یا پیامبر اسلام به مسیحیان میگفت که بیارید کتاب خودتون رو و بخوانید، ببینید من درست میگم یا درست نمیگم، ببینید حکم خدا که در کتابای خودتون آمده چیست، ببینید همین هست که من میگویم یا نه. استناد میکرد، استدلال میکرد به کتب متقدمین